درود به شما دوستان گل خوب و عزیزم در 4 نقطه این کره پهناور خاکی. مهرزاد هستم. با یک کار دیگه از مجموعه فرازمینیان افتخار اینو دارم که دقایقی وقتتون رو بگیرم و دانش کم و اندک خودم رو با شما در زمینه موضوع فرازمینیان به اشتراک بذارم. امیدوارم مانند همیشه شاد، سلامت، تندرست. خب دیگه همه بلدید، همونه، عاشق باشید. دوستان، هفته پیش بود که من به مناسبت 50مین سال سفر انسان به کره ماه 2 ویدیو تقدیم شما عزیزان گلم کردم. در ویدیو نخست در رابطه با جسدی بود که فضانوردان آپولو 20 در مأموریتی که داشتند در ناحیه گودال ماه فرود آمدند و به کاوش در یک سفینه فضایی مادر که 1.5 میلیون سال پیش موجود فرازمینی اون را رها کرده بودند پرداختند. در داخل سفینه مادر اونها با جسد یک زن جوان روبرو شدند. در ویدیوی بعدی که خدمتتون ارائه کردم ماجرای سفر به کره ماه در 50 سال پیش به وسیله آپولو 11 به طور مفصل مراحل این سفر یک به یک تشریح شده بود. چند روز بعد از این 2 ویدیو بود که مطابق همیشه به کامنت های شما دوستان من سر زدم. در اونجا کامنت هایی رو دیدم که شوکه شدم و حقیقتا تعجب منو برانگیخت. در میان کامنت های شما متوجه شدم چیزی حدود 10 الی 15 تن از شما دوستان به جریان سفر به ماه به دیده شک و تردید نگاه کردید و اونو بزرگترین دروغ قرن نامیدید و اونجا بود که متوجه شدم شک کردن سفر انسان به ماه این رشته سر درازی داره و متوجه شدم که در خبرگزاری های رسمی و معتبر جمهوری اسلامی مانند تابناک، تسنیم، خبرگزاری فارس، همچنین راسخون و سایت بیداری اندیشه اسلامی و سایت ویدیویی آپارات به این موضوع به دیده شک و تردید نگاه شده و در مقالات مختلف از این دستاورد بزرگ بشری به عنوان دروغ قرن یاد کردند و مواردی رو برشمردند که سفر انسان به ماه رو دروغ 30 میلیارد دلاری آمریکا و ناسا نامیدند. اجازه بدید با هم به مواردی که این دوستان به عنوان دلایل دروغ بودن این سفر برشمردند نگاهی گذرا بیاندازیم و بعد با توجه به سواد اندک و تحقیقات کم من بی سواد تا جایی که برای من مقدور باشه پاسخ به این پرسش ها رو بدم و در پایان این شما باشید که نتیجه گیری بکنید. آیا انسان 50 سال پیش توانست به ماه سفر کند؟ ببینید این عکسایی که خودشون گفتن رد پای یارو رو کره ماهه. خب اون فضانورد رو کره ماه عکس گرفتن. اینم تو موزهشون وجود داره. شما اینو مقایسه بکنید. جالب اینجاست رو کره ماه خب یه نور بیشتر وجود نداره، اونم خورشید دیگه. ما که کره زمینیم 2 تا نور داریم که یه ماهی هم هست. خب رو ماه که دیگه چیز دیگه نیستش، فاصله هم نداره از زمین بگی یه نور دیگه به وجود میاد. بچه که نجوم خوردن یا تو انجمنای نجوم، بچه که نجوم خوردن یا تو انجمنای نجوم عضویت دارن، خصوصا بچه دانشگاه صنعتی تو همین کانون انجمن نجوم است، کاملا میتونن تایید بکنن. این 2 تا نور چیه این بالا؟ این اصلا مشخص این چند تا نور استودیو بوده اینجا. آها بعد اینجا که پرچم آمریکا رو میکوبه به من آره زد باد، چه بادی میاد توی کره ما. دوستان، برای اینکه متوجه بشیم که ماجرای سفر انسان به ماه
از کجا آغاز شد؟ ابتدا ما باید خودمون رو در اون دهه و اون شرایط قرار بدیم و با موقعیت‌های سیاسی اون موقع خودمون رو آشنا کنیم. ببینید، بعد از جنگ جهانی دوم بود که دو قدرت در جهان و در این سیاره ما به وجود اومد. یکی اتحاد جماهیر شوروی بود که نمایندگی بلوک شرق و حزب کمونیست رو میکرد و دیگری ایالات متحده آمریکا که نمایندگی بلوک غرب و سرمایه‌داری رو میکرد. این دو کشور در مسائل بسیار زیادی با همدیگه، بهتره بگم کلکل یا رقابت داشتند، مانند اقتصاد، سیاست، کشورداری و سرانجام علم و فضا، و هیچ کدوم هم حاضر نبودش که رهبری جهانو به دست اون یکی بده. این دو کشور با هم سر یک مسئله و اون هم فضا به شدت در رقابت بودن. صحبت بر سر این بود که حاکمیت فضا با چه کشوریه و از واقعیت نباید بگذریم که در تمامی اتفاقات فضایی که در دهه 60 میلادی به وقوع پیوست، همیشه اتحاد جماهیر شوروی چندین قدم از ایالات متحده آمریکا به جلو بود و پیش میرفت. این دو کشور تصمیم گرفتند که چه کشوری اولین ماهواره رو به دور سیاره زمین میتونه بفرسته. در اینجا بودش که اتحاد جماهیر شوروی با ماهواره اسپوتنیک در سال 1957 موفق شد که این مسابقه رو برنده بشه. بعد از اون 4-5 ماه بعد ایالات متحده آمریکا با ماهواره اکسپلورر 1 پاسخ اتحاد جماهیر شوروی رو تونست بده. بعد از این رقابت بر سر این بود که حالا نخستین انسانو کی میتونه به دور سیاره زمین بفرسته و سالم برگردونه، که باز هم اتحاد جماهیر شوروی در این مسابقه پیروز شد و تونست یوری گاگارین رو اولین شخصی قرار بده که دور مدار زمین رو چرخیده و سالم به زمین بازگشته. و در کمتر از 1 سال بعد این موضوع بود که در سال 1962 ایالات متحده آمریکا با جان گلن پاسخ اتحاد جماهیر شوروی رو داد. بعد از این مسابقه بر سر این شد که حالا چه کسی میتونه کره ماه رو از زمین مورد هدف قرار بده و یک جسمی رو به اونجا میتونه پرتاب بکنه. باز هم در این مسابقه اتحاد جماهیر شوروی موفق شد و توانست با فضاپیمای لونا 2 ماه رو نخستین کشوری باشه که مورد هدف قرار میده. بعد از کمتر از 1 سال ایالات متحده آمریکا توانست با فضاپیمای رنجر پاسخ اونو بده. حالا صحبت بر سر این بود که کدوم کشور میتونه نخستین کشوری باشه که یک فضاپیما رو آروم به سطح ماه بنشونه. باز هم در این مسابقه اتحاد جماهیر شوروی برنده شد و توانست به وسیله فضاپیمای لونا 9 این امر رو محقق کنه و نخستین کشوری باشه که فضاپیما رو به سطح ماه نشونده. بعد از این مسابقه حالا مسابقه بزرگ مطرح شد. صحبت بر سر این بود که کدوم کشور میتونه نخستین کشوری باشه که یک انسانو سالم به سطح ماه برسونه و در امنیت کامل به زمین برگردونه. که این بار ایالات متحده آمریکا توانست این مسابقه رو برنده بشه و before this decade is out, of landing a man on the moon and returning him safely to the earth. But why some say the moon?
بعضی ها میپرسند چرا ماه؟ چرا این را به عنوان هدف نهایی انتخاب کنیم؟ آنها میتوانند همچنین بپرسند چرا از بلندترین کوه بالا برویم؟ چرا 35 سال پیش از روی اقیانوس اطلس ما پرواز کردیم؟ چرا رایس با تگزاس بازی میکنند؟ ما انتخاب میکنیم که به ماه برویم. ما انتخاب میکنیم که به ماه برویم. ما انتخاب میکنیم که در این دهه به ماه برویم، نه چون راحت و سهل است، بلکه چون بسیار سخت است، چون آن هدف بهترین مهارت‌ها و انرژی‌های ما را سازمان می‌دهد و اندازه‌گیری خواهد کرد. چالشی که حاضر نیستیم لحظه‌ای به تأخیر بیندازیم و چالشی است که قصد پیروزی در آن را داریم. سایر چالش‌ها هم همینطور. ما انتخاب کرده ایم که به ماه برویم. بله دوستان، از زمانی که مرحوم جان اف کندی رئیس جمهور وقت آمریکا در دانشگاه رایس در هیوستون از پروژه رسیدن به ماه سخن گفت تا به امروز چیزی حدود 57-8 سال میگذره. همینطور که شنیدیم مرحوم کندی در پاییز سال 1962 در دانشگاه رایس گفت ما ماه را هدف خود قرار دادیم، نه برای اینکه رسیدن به اون آسونه، بلکه درست به خاطر اینکه این کار بسیار سخته. در قسمت دیگه از این سخنرانی که من به دلیل طولانی شدن براتون نذاشتم، ایشون میفرمایند که هر امریکایی چه مرد چه زن یا بچه باید هر هفته 50 سنت برای این پروژه پول جمع کنه. این 50 سنت ها صرف پرواز آزمایشی پروازهای با سرنشین در مدار ماه و بالاخره 12 فضانورد شد که جسدنان به روی ماه راه می رفتند. ناسا در رابطه با برنامه آپولو خودش که 10 سال طول کشید میگه مجموعاً 23 میلیارد و 900 میلیون دلار صرف این برنامه کرده که اگر بخوایم در مقیاس امروز این پول رو محاسبه کنیم نزدیک به 100 میلیارد دلار آمریکا میشه. برای اینکه بدونیم این شبهه در رابطه با سفر انسان به ماه از کجا به وجود اومد، باید خدمتتون عرض کنم که در سال 1976 کتابی چاپ شد با عنوان ما هرگز به ماه نرفتیم. کلاهبرداری 30 میلیارد دلاری دولت آمریکا از مردم. این شایعات کم کم ابعاد بزرگتری پیدا کردند. نویسنده این کتاب آقای بیل کیسینگ بود، خبرنگاری که در بخش روابط عمومی یکی از شرکت‌های پیمانکار ناسا کار می‌کرد. حالا این اشخاص بر چه پایی صحبت می‌کنند؟ تمام دلایلی که این اشخاص میارن تمامی از تصاویر فرود آپولو 11 بر سطح ماهه که من سعی میکنم با دانش اندک خودم به بعضی از این شبهات و این پرسش ها پاسخ بدم. هرچند که خوب میدونم اون کسایی که تصمیم گرفتند این پروژه رو نپذیرند و این دستاورد بزرگ بشری رو هیچ بیانگارند، با این صحبت های من قانع نمیشن. پس من اصلا و ابدا تلاش بر این ندارم که اون اشخاصی رو که این سفر رو جعلی میدونند بخوام قانع کنم. من برای شما دوستان گلم که شاید با خوندن این مطالب در ذهنتون دچار شک و تردید شدید دارم این روشنگری رو میکنم. تکلیف اونایی که این سفر رو انکار میکنن مشخصه، بذارید انکار کنند. نخستین دلیلی که این اشخاص میارن میگن که چرا در ماه با وجود اینکه جو و باد وجود نداره پرچم تکون میخوره، گویی که در ماه داره باد میوزه. پاسخ این پرسش به قدری آسونه که اگه بگم خندتون میگیره. اجازه بدید از آقای مایکل ریچ، ستاره شناس از دانشگاه کالیفرنیا، من نقل کنم. ایشون میگه برای رد این تئوری یک توجیه علمی وجود داره.
پرچم به دلیل فشاری که آرمسترانگ و دیگر فضانورد همراه او به نام باز آلدرین موقع فرو کردن آن در زمین وارد کردند چین خورده و از آنجایی که جاذبه در سطح ماه 1/6 جاذبه زمین است، پرچم به همون شکل باقی مونده. و بجز این قضیه که این ستاره شناس مطرح کرده، خودم هم یک دلیل دیگه خدمتتون ارائه میدم که در صحبت‌های ایشون گفته نشده. نمیدونم زمانی که وسایل الکترونیکی جدید خودتون رو خریداری میکنید آیا به سیم نرمی که دور وسایل مثل کابل ها، مثل شارژر، کلا تمامی وسایل برقی که خریداری میکنید وقتی که آکمند و نو هستند، برای اینکه سیم ها پخش و پلا نشن، یک رشته سیم نازو نرمی دور اون سیم های بلند پیچیده شده و اونها رو به شکلی مرتب دسته‌بندی کرده. در پرچم امریکا این تکنولوژی نخستین بار به کار برده شده بود. به چه صورت؟ درست به همین صورتی که در این فیلم دارید مشاهده میکنید. پس از این به بعد هر زمانی که شما وسیله الکترونیکی جدیدی خریداری کردید و این سیم‌های نرم و دور سیم‌های دستگاه خودتون دیدید، یاد سخن من و چین خوردن پرچم آمریکا بیفتید. این سیم نرم نخستین بار در همین پرچم و در همون سال 1969 برای زیبا به تصویر کشیدن پرچم امریکا به کار برده شده. در داخل پارچه این پرچم از این رشته سیم به همین شکل استفاده شده. و پس از سفر آپولو 11 به ماه بود که این سیم خودشو در وسایل الکترونیکی ما جا کرد. دلیل دیگه‌ای که دوستانی که در رابطه با سفر به ماه شک دارند ارائه می‌کنند و بر این مبنا میگن سفر به ماه رخ نداده و جعلیه، اینه که میگن چرا آسمان ماه تاریک و خالی از ستاره است؟ دوستان اجازه بدید پاسخ این پرسش رو من کمی جزئی تر و دقیق تر بهتون بدم، چون رشته خودم سینماست و کاملا به این موضوع اشراف دارم و میتونم خیلی دقیق پاسختون رو بدم. ببینید، دوربینی که برای عکس برداری از سطح ماه استفاده شد دوربینی با نام هاسلبلاد یا هاسلبلید. این دوربین یک دوربین سوئدیه. حالا هاسلبلید چیه؟ هاسلبلاد نام دوربینیه که مخترع اون آقای ویکتور هاسلبلاد سوئدیه. آقای ویکتور هاسلبلاد سوئدی در 5 مارس 1906 به دنیا آمد و در ماه اوت 1978 چشم از جهان فرو بست. ایشون بزرگترین عکاس و مخترع اهل سوئد بود. در شهر یوتوبری زندگی میکرد. ایشون به خاطر دوربین قطع متوسط 6x6 هاسلبلاد شناخته میشه. همچنین جایزه هاسلبلاد هر سال به نام او به بهترین عکاس دنیا اهدا میشه. دوربین‌های هاسلبلاد به لحاظ کیفیت دوربین‌های کیفیت بالاییه. حتی امروز با توجه به پیشرفت صنعت عکاسی هنوز هم خیلی از عکاسای حرفه‌ای از همین دوربین هاسلبلاد استفاده می‌کنند. فضانوردان و ماهنوردانی که به ماه سفر کردند همین دوربین رو همراه خودشون داشتند. به روی این دوربین یک لنز کارل زایس نصب شده بود. خب حالا چرا این اطلاعات رو من به شما میدم؟ این اطلاعات رو به این دلیل خدمت شما عرض کردم تا یک شناخت کلی از این دوربین داشته باشید و متوجه بشید که چه چیزی رو میخوام خدمتتون عرض کنم. ببینید، سطح ماه جو نداره که نور رو پخش کنه. سطح ماه بدون جوه و نور خورشید مستقیما تابیده میشه. تمام مأموریت‌های آپولو در روز صورت گرفته، یعنی در روز ماه، در روز کره ماه.
واقعیت اینه که ستاره ها در سر جای خودشون در همون آسمون هستن. علتی که چنین شبهه‌ای رو ایجاد میکنن اینه که بسیاری از افرادی که ماه را با زمین مقایسه میکنن فراموش میکنن که ماه جو نداره و شرایط ماه با زمین بسیار متفاوته. روی زمین به دلیل وجود جو وقتی خورشید بالای افقه، نور خورشید در جو پراکنده میشه. به همین دلیل در روز ستاره‌ای در آسمان وجود نداره. وقتی خورشید غروب میکنه آسمون تاریک میشه. در ماه جوی وجود نداره و به همین دلیل حتی وقتی که خورشید بالای سطح افقه آسمون تیره است و باز به همین دلیل حتی در روز ماه که زمین و سطح ماه به دلیل تابش نور خورشید روشن شده، شما اگه روی ماه ایستاده باشید میتوانید تمامی ستاره ها رو در آسمون ببینید. تابش خورشید به سطح ماه، فضاپیما، بدن فضانوردان و همه اجسام را بسیار روشن میکنه. اما آسمان همچنان تیره و تار و پرستاره است. وقتی فضانوردان قصد تهیه عکس از سطح ماهو دارند و عکسایی رو که همه ماها دیدیم تهیه میکنن، هدف اونها و کادری رو که اونها برای عکاسی بستند سطح ماه و فضانوردان و ماهنشین و یا چشماندازای ماه بوده. به خاطر همین وقتی که ما میخوایم در این شرایط عکاسی کنیم، ما فقط میتونیم به یک سوژه تمرکز داشته باشیم یا به اصطلاح سینمایی و عکاسی اون نت کنیم، یا باید فضانورد رو در نظر داشته باشیم و سطح ماهو و یا آسمونو. هر دوی اینها رو همزمان ما نمیتونیم واضح ثبت کنیم یا نت کنیم. به نظر من بسیار ساده و راحت میشد از ستاره ها در سطح ماه عکاسی کرد. میدونید اگه قرار بود که از ستاره ها عکاسی بشه این تصویر به چه شکل میشد؟ نگاه کنید، به این شکل میشد. دیدید ستاره ها مشخص شدند. پرسش دیگر طرفداران دروغ بودن سفر به ماه اینه که غبار سطح ماه در اطراف محل فرود در اثر فرود میبایست پراکنده شده باشه. پس جای پای فضانوردان در کدام غبار شکل گرفته؟ متاسفانه باز هم کسانی که اصرار به دروغ بودن این سفر دارن زمین و ماه و دارای شرایط مساوی فرض کردن. در روی زمین اگه شما در یک جاده خاکی به ناگهان ترمز دستی بکشید، غبار به آسمون میره و چند متر اون طرفتر اون غبار فرود میاد. به عبارت دیگه اون که غبارها رو از روی سطح زمین جابجا میکنه اون جریان هواییه که چرخ ماشین ایجاد میکنه. اگر ما به ماه بریم در ماه جوی وجود نداره، در نتیجه هوایی وجود نداره و در نتیجه جریان هوایی وجود نداره. و همین دلیل زمانی که ماهنشین میخواد فرود بیاد تنها ذرات غباری به هوا برمیخیزند که دقیقاً تحت تأثیر خروجی نازل قرار داشته باشند یا ذراتی که به وسیله ذرات نخستین به آنها نیروی وارد شده باشه. بنابراین عملاً تنها بخش کوچکی از غباری که دقیقاً در زیر موتور ماهنشین قرار داشته جابجا میشه و در بقیه نواحی اطراف محل فرود غبارها دقیقاً همون جایی که بودند باقی میمونند، چون جریان هوایی نیست که به اونها برسه و اون غبار رو بلند کنه از زمین. در واقع حتی فرود باعث میشه که اندکی بر ضخامت غبار اطراف محل فرود افزوده بشه. چندی پیش بود که یکی از طرفداران دروغ بودن سفر انسان به ماه این ایده رو مطرح کرد که جا به جای فضانوردان در ماهنشین میتوانست محور تعادل سفینه رو برهم بزنه و منجر به سقوط در هنگام فرود به روی ماه بشه.
پاسخ این عزیزان اینه که ماه نشین برای فرود بر ماه طراحی شده بود و برای همین بسیار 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 سبک و دارای جرم اندکی بود. در واقع این ماه نشین رو نمیشد در شرایط زمین روی پایه هایش قرار بدیم، زیرا به دلیل وزنی که روی زمین داشت بلافاصله در جا خرد میشد. بنابراین با توجه به جرم اندک آن، جرم فضانوردان عامل اساسی و تعیین کننده در جرم کل ماهنشین و تعیین مرکز ثقل آن بوده. جابجایی هرچند کوچک و محدود فضانوردان در داخل ماهنشین می توانست مرکز ثقل سفینه را جابجا و در نتیجه فرود را به خطر بیندازد و منجر به سقوط شود. متاسفانه کسانی که این ادعا را مطرح کردند حتی زحمت مرور جزئیات فنی طراحی ماهنشین را به خود ندادند. مسئله این است که طراحان ماهنشین برای مرحله فرود و برخاستن از ماه سیستم ثانویه‌ای را طراحی کرده بودند که به طور مداوم مرکز ثقل سفینه را محاسبه می‌کرد و با کمک موتورهای جانبی محور عمودی فرود سفینه را در شرایط مناسب نگاه می‌داشت. این سیستم فقط برای حرکت‌های فضانوردان طراحی نشده بود، بلکه مشکل دیگری نیز وجود داشت که طراحی این سیستم را ضروری می‌کرد و آن این بود که موقع فرود و همچنین صعود ماهنشین سوخت مصرف می‌کرد و از دست دادن این سوخت جرم سفینه را تغییر می‌داد و برای حفظ مرکز ثقل این سفینه لازم بود این سیستم طراحی بشه تا سفینه بتواند به سلامتی فرود بیاد و دوباره به مدار نیز بتونه بازگرده. و اما دلیل بعدی که سفر به ماه رو از دید طرفداران نظریه توطئه جعلی میدونن اینه که به روی تصویر عکسی که سنگ ماه رو نشون میده حرف سی انگلیسی دیده میشه. پس این نشون میده که این سفر جعلی بوده و این حرف سی هم جزو لوازم صحنه بوده و ترتیب چیدن سنگ ها در استودیو رو نشون میده. من که واقعا در برابر مدرک به این محکمی خفه شدم و دیگه پاسخی ندارم بدم. آقا اعتراف میکنم کم آوردم. میبینید چه سند مهمی اینا پیدا کردن؟ چه مدرک بزرگی رو از این توطئه بزرگ ایالات متحده آمریکا این برادران ارزشی سایبری متوجه شدن؟ به به، واقعا که بنازم به این همه هوش و درک بالا و ریزبینی. واقعا ناز شستت آقای رائفی پور. مسئله رو متوجه شدن این دوستان که جاعلین بزرگ سفر انسان به ماه که دروغ 30 میلیارد دلاری به خورد مردم کره زمین دادند این خطا رو متوجه نشدن. ببینید چقدر این دوستان تیز بینند. اصلا اونایی که این سفر رو جعل کردن چشم ندارن که بخوان این حرف سی رو ببینن. فقط این دوستانی که منکر این سفر هستن میتونن این حرف سی رو پیدا کنند. مگه جز اینه؟ متاسفانه گویا این دوستان فراموش کردند که این سفر چه مقدار براش هزینه شده و اگر قرار بود که یک اشتباهی این چنین فاحش و بزرگ خودنمایی کنه، قبل از شما کاشفان خود اون اشخاص که به قول شما این سفر رو جعل کردن میتونستن متوجه بشن. شما هنر نکردید. و اما پاسخ چیه؟ ببینید دوستان، در عکس های اصلی مربوط به این سنگ این حرف سی به هیچ وجه وجود نداره و دیده نمیشه. این حرف سی در یک برش از عکسی در سطح ماه دیده میشه
که به نظر میرسه یا یک تار مژه و مو هنگام چاپ روی فیلم افتاده و یا خطایی بوده که کارکنان استودیوی چاپ عکس تصاویر سفر به ماه هنگام برش عکس مرتکب شدند. ببینید در تصاویر اصلی هرگز این حرف سی وجود نداره. قول مرحله آخر. و اما ششمین دلیلی که کسانی که ادعا دارند سفر به ماه صورت نگرفته مطرح می کنند. و دوستان به هیچ وجه گمان نکنید که تمام این دوستانی که سفر به ماه ایراد میگیرند مثل مزدور، رائفی پور، این استاد دانشگاه نرفته، این استاد علوم جنگیری بی سواد هستند. نه خیر، همشون مثل رائفی پور بی سواد نیستند. تو اینها افراد با سواد و تحصیل کرده هم وجود داره که خوب بلدند حرفای خود ناسا رو کپی کنند و عین همونو به عنوان مدرک علیه خود ناسا به کار ببرند. نمونش همین مسئله مطرح کردن تشعشعات کمربند ون آلنه. این دسته جزء با سوادهای مخالفان سفر به ماه حساب میشند که به فکر خودشون و خیال خودشون یک موضوع بسیار پیچیده رو مطرح کردند: کمربند تشعشعی ون آلن. ابتدا اجازه بدید ببینیم این کمربند تشعشعی ون آلن چیه. دوستان عزیزم، باید بگم که یکی از مهمترین دستاوردهای بشر در سالهای 1957 و 1958 برنامه ماهواره اکتشافی اکسپلورر آمریکا بود. در این برنامه فردی به نام جیمز آلفرد ون آلن تحقیق میکرد. ایشون متولد 7 سپتامبر 1914 بود و در تاریخ 9 اوت 2006 چشم از جهان فرو بستند. ایشون دانشمند علوم فضایی اهل ایالات متحده آمریکا در دانشگاه آیووا بود. کمربند تشعشعی دور زمین رو که ایشون کشف کردند به نام ایشون نامگذاری کردند. نام این کمربند تشعشعی کمربند ون آلنه. جناب آقای ون آلن 2 کمربند تشعشعی در اطراف زمین کشف کرد. این 2 کمربند سرشار از تراکم بسیار غلیظ الکترون ها و پروتون هاست که ذرات تابشی مضر خورشید رو در اونجا به دام میندازه. این 2 کمربند به صورت هلالی شکل به دور زمین در فاصله های 3200 و 16000 کیلومتری از سطح زمین واقع شدند که توسط میدان مغناطیسی زمین کره زمین رو احاطه کرده. این کمربند ذرات کیهانی مضری را که به سوی زمین میتابند جذب میکند. پرتوهای جذب شده توسط این حلقه بعضاً برای موجودات زنده مرگبار است. به عبارت دیگه شاید بهتره بگم در صورتی که این 2 کمربند به دور زمین وجود نداشته باشه، در زمین هیچ گونه حیاتی پدیدار نمیشه و هیچ گونه موجود زنده‌ای در کره زمین نمیتونه زندگی کنه. هر ماهواره‌ای که در کمربند ون آلن قرار بگیره توسط ذرات باردار از بین میره. در این ناحیه نیز همچنین گرمای بسیار بالایی بر اثر این تشعشعات به وجود میاد. با این وجود بر کسی پوشیده نیست که عبور از میان کمربند تابشی زمین خطرات بسیاری داره. اما با وجود این خطرات فضانوردان از میان آن عبور کرده و به ماه رفتند. افرادی که سفر به ماه را دروغین میدونند دلایل بسیاری برای گفتهای خودشون ارائه میدن که من امروز به 6 مورد اونها اشاره کردم. یکی از اونها کمربند تابشی ون آلنه که اطراف سیاره ما رو فرا گرفته. با وجود اینکه کمربند ون آلن در دهه 50 میلادی کشف شد، ولی 1 دهه بعد فضاپیمای آپولو 11 از میان آن عبور کرد. اما
چطور عبور کرد؟ چگونه میشه از این ناحیه بسیار پرخطر عبور کرد؟ آن هم زمانی که تجهیزات اونقدر پیشرفته نبودند. وقتی مأموریت‌های آپولو انجام میشد، ناسا خودش رو برای بدترین اتفاقات آماده کرده بود و خود ناسا اصلا امیدی نداشت که بتونه مأموریت آپولو رو به بهترین شکل ممکن و بدون کوچکترین خطری پشت سر بذاره. در اون سالها بود که آژانس فضایی آمریکا مطالعات گسترده‌ای روی کمربند تابشی ون آلن آغاز کرد و مشکلاتی که با عبور از این ناحیه برای انسان به وجود میاد همگی رو شناسایی کرد. ناسا خطرات عبور از کمربند تابشی رو میدونست، اما دولت آمریکا این سازمان رو تحت فشار قرار داده بود و ناسا هم تصمیم گرفت با توجه به امید اندکی که داره مأموریت آپولو 11 رو انجام بده. مأموریت‌های آپولو همگی با موفقیت انجام شدند و حتی یک فضانورد هم هنگام عبور از کمربند ون آلن نه بیمار شد و نه فوت کرد. این واقعا بسیار دستاورد عجیبی بود. بررسی چگونگی عبور از میان کمربندهای ون آلن برای مأموریتی احتمالی به ماه برای نخستین بار در سال 1960 آغاز شد. رابرت پاپلند و استنلی وایت از گروه برنامه‌های فضایی ناسا برای شروع تحقیقاتی در مورد این مشکل یکدیگر را در واشنگتن ملاقات کردند. این دو شخص پس از انجام تحقیقات گسترده اعلام کردند که میزان تابش در کمربند تابشی درونی ون آلن بسیار بالاست و محافظت از فضانوردان در برابر تابش‌های این محیط تقریباً غیر ممکنه، اما با سطح متوسطی از حفاظت میتوان فضانوردان را به هنگام عبور از کمربند خارجی ون آلن محافظت کرد، به شرطی که مدت زیادی در اون ناحیه قرار نگیرند و با سرعت بالایی از اون ناحیه رد بشن. 6 ماه بعد در ژانویه 1961 ناسا هنوز قصد داشت انسان رو به ماه بفرسته، اما هنوز چند ماه تا عمومی کردن این هدف باقی مونده بود که موضوع کمربندهای تابشی ون آلن مجددا مطرح شد. گروه تحلیل مسیر پروازهای فضایی ناسا اعلام کرد که خیلی سریع به یک مدل استاندارد از کمربند تابشی ون آلن نیاز داره که بتوان از آن در هر چیزی که به برنامه آپولو مربوط است استفاده کرد. آنها باید همه چیز را پیش از تعیین مسیر برای ارسال فضانوردان به درون این ناحیه پرخطر میدونستند و جوانب این کار رو خوب میسنجیدند. ناسا اطلاعاتی را که این گروه نیاز داشت فراهم کرد. تحقیق گسترده در مورد کمربندهای تابشی ون آلن یکی از صدها تحقیقی است که دانشمندان پیش از آنکه مأموریت آپولو توسط ناسا عمومی و رسمی شود در پشت صحنه انجام دادند. گروه تحلیل مسیر پروازهای فضایی ناسا اعلام کرد که تحقیقات آنها نتایج بسیار خوبی داشته. آنها همچنین راه حل‌های عجیبی را نیز ارائه کردند که تا پیش از آن مورد استفاده قرار نگرفته بود. تو خود ماه جولای 1962 بود که جیمز ون آلن نیز خودش به صورت مستقیم در این پروژه دخالت کرد و خطاب به انجمن راکت آمریکایی در مورد آپولو و تابش کیهانی هشدار داد، اما یه راه حل عجیبم ارائه کرد. جیمز ون آلن در اون زمان گفت پروتون هایی که در کمربند درونی ون آلن هستند برای مأموریت های سرنشیندار یک خطر جدی به شمار میرن، اما من در خصوص مأموریت آپولو نظری دارم. ما میتونیم با انفجار یک کلاهک هسته‌ای در نزدیکی کمربند درونی ون آلن تابش کیهانی مضر را از بین ببریم، چون به واسطه این انفجار هسته‌ای یک ماده اضافه وارد این ناحیه میشه و همین موضوع باعث میشه ذرات باردار کیهانی که در این ناحیه گرفتار شده افزایش بیابه. بدین ترتیب آنها انرژی لازم برای فرار از میدان مغناطیسی زمین رو به دست میارن و پاکسازی انجام میشه.
خود ناسا هیچ وقت کمربند تابشی ون آلن رو به کمک یک انفجار هسته‌ای پاکسازی نکرد، ولی متاسفانه کمیسیون انرژی اتمی ایالات متحده آمریکا در سال 1962 یک آزمایش هسته‌ای انجام داد که مشکل تابش کمربند ون آلن رو دوچندان کرد و امواج مضر اون رو به 2 برابر رسوند. این عملیات در جزیره نزدیک به هاوایی با نام جانسون ایسلند به وقوع پیوست و نام استارفیش پرایم رو بر روی این انفجار قرار دادند. تمامی شهرهای آمریکا برای ساعاتی در خاموشی فرو رفت. ارتباطهای تلفنی و مخابراتی قطع شد، پروازها مختل شد و چند ماهواره‌ای که در آسمون بودند از کار افتادند. دولت ایالات متحده آمریکا از این انفجار بسیار شرمسار و شرمنده شد، تا جایی که مرحوم جان اف کندی در سنا و مجلس یک سخنرانی در باب عذرخواهی از بابت این انفجار ایراد کرد. This small step toward safety can be followed by others, longer and less limited, if also harder in the taking. With our courage and understanding enlarged by this achievement, let us press onward in quest of man's essential desire for peace. As President of the United States, and with the advice and consent of the Senate, I now sign the instruments of ratification of this treaty. این آزمایش همونطور که گفتم نه تنها کمربند درونی ون آلن رو پاکسازی نکرد، بلکه بر میزان تابش موجود در اطراف زمین نیز افزود. با تمام این اوصاف و با وجود این انفجارهای اتمی گوناگون آمریکا، دانشمندان به تحقیق در مورد کمربندهای ون آلن ادامه دادند و دریافتند که این کمربندها اصلاً مانعی بر سر راه مأموریت به ماه نیستند. تا سال 1969 که آپولو 11 به فضا پرتاب شد، میزان الکترون هایی که به واسطه اون انفجار اتمی به کمربند ون آلن وارد شده بود بسیار کم شد و به مقدار 1/12 سابق خودش رسید. در ماه فوریه 1964 ناسا تقریبا مطمئن بود که با توجه به وجود لایه‌های محافظ نسبتاً کافی و سرعت بسیار بالا، خدمه آپولو میتونن به سرعت و با ایمنی تقریبی از میدان کمربندهای ون آلن عبور کنن و به تجهیزات و بدنه فضاپیما نیز آسیبی وارد نشه. البته ناسا باز هم شک داشت و در پذیرش خطرات جدی ارسال فضانوردها بدون داشتن پوشش محافظ به درون کمربندهای ون آلن دچار شک و تردید شده بود، اما در هر حال خطرات را پذیرفت و تصمیم گرفت که مأموریت انجام بشه.
برای نظارت بر میزان تابشی که در طول پرواز آپولو وجود داشت، خدمه این فضاپیما به همراه خود ابزاری به نام دوز سنج حمل می‌کردند تا میزان کل دوز دریافتی از تابش موجود در کمربند ون آلن در طول پرواز را محاسبه کنند. نتایج همین مأموریت مشخص کرد که ناسا بهترین تصمیم رو گرفته. پس از آنکه اطلاعات لازم از دوز سنج‌ها دریافت شد، ناسا اعلام کرد که میزان دوز دریافت شده توسط فضانوردان به هنگام عبور از کمربندهای ون آلن بسیار کمتر از آن چیزی بود که پیشتر گفته میشد و دوز بالایی توسط اونها دریافت نشده. در طول مأموریت‌های سفر به ماه، میزان دوز دریافتی توسط فضانوردان بسیار پایینتر از دوز دریافتی توسط کارکن‌های انرژی اتمی بود. این کارگرها به دلیل تماس مستقیم با مواد پرتوزا به طور میانگین سالانه 5 رم یا 5 REM دوز فیزیکی مضر دریافت میکنن، ولی فضانوردانی که به ماه رفتند این مقدار دوز رو دریافت نکردند. در جریان مأموریت‌های ما هیچ کدام از فضانوردان عوارض پزشکی یا بیولوژیکی یا ناتوانی تجربه نکردند. و اما کلام آخر من در رابطه با شکاکان سفر انسان به ماه. خیلی خوب میدونم که پاسخهایی که تو این چند دقیقه، شاید 40-50 دقیقه دادم، شماها رو راضی و قانع نکرده، ولی فقط میخوام بگم که سفر به ماه یکی از مهمترین، بزرگترین و در عین حال دشوارترین مأموریت‌های بشر در تاریخ بوده. گاهی باور کردن این که انسان میتونه در سایه تأمین هزینه‌ها، مدیریت مناسب و ایجاد کار گروهی و همگرایی در جامعه دست به چنین کاری بزنه، میدونم که بسیار دشواره. دشواری این مأموریت از همون ابتدا و آغاز کار مشخص بود. نه تنها ما میتونیم بازتاب اون رو در صحبت‌های مرحوم پرزیدنت کندی و کسانی که این برنامه رو پیش بردند ببینیم، حتی میتونیم اونو وارد ضرب المثل‌های فارسی خودمون هم بکنیم. لابد شنیدید که میگن مگه آپولو هوا کردی؟ میگیم فلانی همچین حرف میزنه که انگار آپولو هوا کرده. بسیاری از افراد که در دام فرضیه توطئه میافتند، ساعتها، روزها، ماهها تصاویر ارسالی فضانوردان از ماه و به دنبال نشونه از خطا زیر و رو میکنن و اونقدر به این مسئله حساسیت نشون میدن که گاهی فراموش میکنند به چه تصاویر خیره کننده و الهام بخشی دارن نگاه میکنن. داستان سفر به ماه حتی از سوی دشمن اصلی آمریکا در آن زمان که چهارچشمی مراقب اوضاع آمریکا بود هیچ وقت انکار نشد. منظورم کشور شورویه. این سفر نه تنها برای ناسا که برای کل بشریت الهام بخش و مهم بود. در پایان میگم چشم‌هامونو بشوریم، جور دیگه ای نگاه کنیم. دشمنی کور با مردمان یک کشور ما رو به پیشرفت نمیرسونه. امیدوارم از این پاسخها و این کاری که تقدیم حضورتون کردم کمال بهره و استفاده رو برده باشید و اگر کمی و کاستی میبینید به بزرگی خودتون کم سوادی منو ببخشید.
از اینکه تا پایان حوصله کردید و منو همراهی کردید از شما صمیمانه تشکر و سپاسگزاری میکنم. دوستدار یکایک شما، مهرزاد. Astral Citizens is home to unbiased and rare UFO news. Like and share this video and comment below. Click the thanks button below this video to show support. If you want to see more, make sure to follow us, join the free UFO social network app, and become a true citizen of the stars.